گفتنی باشد و همه عالم از ریش من درآویزد که مگر نگویم اگر چه بعد از هزار سال باشد این سخن بدان کس برسد که من خواسته باشم. شعری از پابلو نرودا، شاعر بزرگ شیلیایی، با برگردان احمد شاملو، الف بامداد، آغازگر حرفی برای گفتن این بار است. به آرامی. به آرامی آغاز به مردن می کنی، اگر سفر نکنی، اگر کتابی نخوانی، اگر به اصوات زندگی گوش ندهی، اگر از خودت قدردانی نکنی. به آرامی آغاز به مردن می کنی زمانی که خود باوری را در خودت بکشی، وقتی نگذاری دیگران به تو کمک کنند. به آرامی آغاز به مردن می کنی اگر برده عادات خود شوی، اگر همیشه از یک راه تکراری بروی، اگر روزمرگی را تغییر ندهی، اگر رنگ‌های متفاوت به تن نکنی، یا اگر با افراد ناشناس صحبت نکنی. تو به آرامی آغاز به مردن می‌کنی اگر از شور و حرارت، از احساسات سرکش و از چیزهایی که چشمانت را به درخشش وامی دارند و ضربان قلبت را تندتر می کنند دوری کنی. تو به آرامی آغاز به مردن می کنی اگر هنگامی که با شغلت یا عشقت شاد نیستی آن را عوض نکنی، اگر برای مطمئن در نامطمئن خطر نکنی، اگر ورای رؤیاها نروی، اگر به خودت اجازه ندهی که حداقل یک بار در تمام زندگیت ورای مصلحت اندیشی بروی. امروز زندگی را آغاز کن، امروز مخاطره کن، امروز کاری کن، نگذار که به آرامی بمیری. شادی را فراموش نکن. پس از جرق زود می میرد و سپس آفتاب و پرنده دیگر نه، چهارمین دفتر شعر مهرنگیز رساپور، میم پگاه، با نام سیاره درنگ منتشر شد. دم از استقلال میزند سایه‌ام، دنبال روی کورکورانه بس است، میخواهم دفتر شعر خود را منتشر کنم. و به راستی چنین کرده است. مهرنگیز رساپور در لندن اقامت دارد و شعرش در غربت باریده است. بسیارانی از بزرگان ادب امروز ایران درباره ویژگی‌های شعرش و به خصوص دفتر پیشینش پرنده دیگر نه اظهار نظر کردند. داریوش آشوری، زبانشناس و اندیشه‌ور برجسته، در یادداشتی خطاب به او می‌نویسد: در شعرهای رنگ باختنی امروز که به بازی‌های نامفهومی با واژه‌ها فروکاسته می‌شود، واژه‌ها رنگ و بو و انرژی حیاتی ندارند، اما در شعر شما این رنگ و بو و انرژی سرشار است و من دوست می‌دارم. دفتر آفتاب
که رباعی ها و غزل های شماست نشان می دهد که شما با میراث شعر فارسی و سرچشمه زایای زبان انس دارید و در آن عرصه گاه به هماوردی با خیام و حافظ و مولوی پرداخته اید و در آن وزنها طبع آزمایی کرده اید که کار هر کسی نیست. بازیگوشی و شوخ طبعی شما نیز در آن رباعی ها و غزل ها دلانگیز است. مهرانگیز رساپور خود میگوید مدتی بود که هرگاه که از کارهای جدی خسته می شدم و چشمهایم را می بستم تا مثل خواجه حافظ شیرازی دمی بیاسایم ز دنیا و شر و شورش، این بیت حافظ به ذهنم می آمد: اگر آن ترک شیرازی به دست آرد دل ما را، به خال هندویش بخشم سمرقند و بخارا را. به دنبال این بیت، استقبال هایی که شاعران پس از حافظ از این شعر کرده بودند و پاسخ هایی که از آن زمان تا این روزگار به او داده بودند در ذهنم صف می کشیدند. پاسخ ها را که مرور می کردم می دیدم هیچ پاسخ جدی به این بخش و بار حافظ از کیسه ملت ایران دیده نمی شود. همه انگار با حافظ مسابقه گذاشتند و میخواهند روی دست او بلند شوند و به خیال خود چیز بهتر و کمیابتری را نثار خال هندوی آن ترک شیرازی کنند و تازه دار و ندارشان را به خال هندوی کسی میبخشند که هیچ او را ندیده اند، زیرا صدها سال است که همراه با حافظ از دنیا رفته است و از این گذشته برای بلند شدن روی دست حافظ چیزهایی را به خال هندویش میبخشند که اگر آن ترک شیرازی زنده بود و میشنید ممکن بود جلوی قهقهش را بگیرد، اما جلوی پوزخندش را نمیتوانست. دیدم با ارادتی که به شعر و رندی حافظ دارم شاید بشود اشتباه او را جبران کرد و سمرقند و بخارا را پس گرفت، اما باید طوری رندانه وارد معرکه شد که پس گرفتن سمرقند و بخارا را خود حافظ اعلام و تأیید کند تا کار اعتبار تمام یابد و رسمیت داشته باشد، اگرچه به دست پگاه باشد. پگاه و بخشندگی حافظ. چنان بخشیده حافظ جان سمرقند و بخارا را که نتوانسته تا اکنون کسی پس گیرد آنها را. از آن پس بر سر پاسخ به این ولخرجی حافظ میان شاعران بنگر فغان و جیغ و دعوا را. وجود او معمایی است پر افسانه و افسون، ببین خود با چنین بخشش معما در معما را. بیا حافظ که پنهانی من و تو دور از این قوغا، به خلوت با هم اندازیم این دلهای شیدا را. رها کن ترک شیرازی، بیا و دختر لور بین، که بر یک طره مویش ببخشی هر دو دنیا را. فزون بر چشم و بر ابرو، فزون بر قامت و گیسو، نگر بر دلبر جادو که تا ته خوانده دریا را. شبی گر بختت اندازد به آتشگاه آغوشش، ز خوشبختی و خوشسوزی نخواهی صبح فردا را. شنیدم خواجه شیراز میان جمع می فرمود: پگاه است آن که پس گیرد سمرقند و بخارا را. داریوش آشوری در بخشی دیگر از یادداشت خود به میم پگاه می نویسد: و اما دفتر بزرگتر کار شما، پرنده دیگر نه، که باید آن را اثر اصلی شما دانست، سرشار از خون نقره‌ای شعر است، با انرژی سرشار واژه ها، قدرت شاعرانه‌ای بسیار نوآور و باریک‌اندیش.
در شعر شما نه تنها لحظه های پرحس و حال در کلام یا انرژی واژه ها و قدرت تصویرها خود را به خواننده منتقل می کند، که لحظه های درنگ های ژرف در زندگی از دل تجربه ژرف زنانه دیده می شود، که حکایت از یک ذهن اندیشنده، اما اندیشه این نه از جنس فلسفی دارد که به روز به دامن شعر آویزان شده باشد، بلکه اندیشه ای از دل به قول نیچه غریزه شاعرانه، که خود را با تمام حس و حال تجربی و نیروی واژه های خود به خواننده می رساند. حیرت می کنم از این باغ که دست پاییز را می بوسد، حیرت می کنم از این عطر که خود را بر جنازه می افشاند، حیرت می کنم از این رود که به مرداب می ریزد. من در آینه ها تکرار نمی شوم، من از آینه عبور می کنم، من از عاقبت خویش نمی ترسم. درختی که در اتاق می روید به سقف نمی اندیشد. نعمت میرزازاده، میم آزرم، شاعر گرانقدر، جانمایه کلی شعرهای مهرنگیز رساپور را در دفتر پرنده دیگر نه درون مثلثی میداند با اضلاع مساوی: زن بودن، جهانی بودن و امروزی بودن، و بر زمینه این مثلث رنگ ارغوانی شور و عشق تنیده است با نقطه چین‌های طنز و طربناکی. چقدر زن بودن خوب است آنگاه که زن قلم را فتح می کند و زمان خود را از دو سو کنار می کشد و راه می دهد به عشق، و فرشته وحی به افق متوسل می شود که برود از اول بیاید. پوران فرخزاد، شاعر، نویسنده و پژوهشگر نام‌آور، درباره میم پگاه میگوید: ذهن مهرنگیز رساپور طوفانی و مواج است و نگاهش چند بعدی. آثارش در دفتر پرنده دیگر نه آکنده ایست از انبوه واژگان زیبا و نازیبا، متعارف و نامتعارف، جسورانه و صریح، صراحتی که نشانگر روح ساده، صمیمی و بی پیرایه اوست، درست مانند صراحت چراغی که ناگهان در تاریکی روشن شود و همه چیز را در عین خلوص بنمایاند. او به خود سانسوری که در شمار عادات ما شرقی ها در آمده است خود را عادت نداده و به چهره حسیات و تفکراتش هرگز روبنده ای نمی زند و بین او و مخاطبش هیچ حائلی وجود ندارد. برهنه و عریان و هوس‌انگیز است، اما لخت و بی‌حیا نیست، و این گونه است که شعر پگاه ممتاز می شود. بیا به دیدارم، اما از در نیایی، نیایی دندان دارد در، از پنجره نیز نه، پنجول می کشد، دیوار هم که نمی گذارد نیایی. به خانه سایه ام برو، اگر تو در بزنی سایه ام روشن می شود. مهرنگیز رساپور، میم پگاه، خود از ایرانش چنین میگوید:
ایران من ای مایه فخر دل و جانم، نامت چو نفس دم به دم آید به زبانم. ای چون گل افتاده به چنگال خزانم، همچون دگر عشاق تو بی پرده برانم، تا داد از این قوم جهالت بستانم. تو فاتح تاریخی و دیرینه مایی، تو نغمه لالایی دوشینه مایی. ما جمله چو تصویر و تو آیینه مایی، ما جمله تهی دست و تو گنجینه مایی. میراث گران مایه رنج پدرانم، بوی نفس عشق ز عطر بدن توست. هر ذره من عاشق ذرات تن توست. امید من از فاجعه بیرون شدن توست. چشم قلمم گریه کنان در محن توست، زیرا به جز آغوش تو را عشق ندارم. هرچند تو را شوکت پیشین نبرجاست، گر دامنت از کشته عشاق چو دریاست. پاینده بمانی تو که تا نام ز دنیاست، زهدان تو آبستن سهراب و نداهاست. اما تو مپندار که من بی تو بمانم. دشمن که بود خائن و سازنده این جنگ، فرزند دروغ است و به تن خرقه نیرنگ. با دزدی شرعی زده بر هستی ما چنگ، با این همه چیزی نخریده است به جز ننگ. از منبر تزویر به خاکش بکشان، با خاک گوهربار تو میثاق گذارم. جان جز به ره عزت نامت نسپارم. قربان تو گشتن همه این بود شعارم، پیمان شکنی از دل خود یاد ندارم. زین پیش همین بوده و زین بعد همان. احسنت به بیداری این نسل جوانت، هوشیاری و آگاهی مردان و زنانت. وان دشمن ابله که نفهمیده توانت، وحشت زده لرزیده ز تحسین جهانت. زودا که به فرجام سیاهش بنشان، استاده که در راه بقای تو بمیرم. فرزند تو هم بی خردان را نپذیرم، در پیش به جز راه نجات تو نگیرم. و مال ستم گر که ببندند به تیرم، در رنج تو خاموش نشستن نتوان. و مال ستم گر که ببندند به تیرم، در رنج تو خاموش نشستن نتوان. و پاره هایی از سیاره درنگ، آخرین دفتر شعر میم پگاه. اگر به آدم آن میوه ممنوع را نداده بود حوا، عشق خلق نمی شد. پس آفرین به گناه. تو دانشمندی، من شاعر،
من گل را دست نخورده می فهمم، تو برای فهمیدنش با دستهایت تکه تکهش می کنی. مولوی از انقلاب حال به چرخش افتاد، مقلدینش اما می چرخند تا شاید در گیجی بروند توی حال. خلق را تقلیدشان برباد داد. و با شعر زیبای پرنده دیگر نه، از دفتری به همین نام سروده مهرانگیز رساپور میم پگاه، حرفی برای گفتن این بار را به پایان میبرم. دلم میخواهد گوشی تلفن را بردارم و شماره ای بگیرم که همه خانه های جهان زنگ بزنند و تکنانی را در آسمان چنان متلاشی کنم که هر ذره اش در دهانی فرود آید. پرنده نمیخواهم باشم، پرنده کند میرود و هی بال میزند، پرنده امروزی نیست. میخواهم سفینه ای باشم که این نسل پرتاب شده را از زیر منت سایه زمین بردارم و آنجایی ببرم که دیگر خاک ما را از خود نداند. دلم میخواهد کلید گداخته نگاهم همه قفل‌های بسته را ذوب کند تا انسان آخرین امید پنهانکاریش قطره قطره فرو چکد و به اعتماد بیندیشد. دلم میخواهد دهانم را چون دره بزرگ مکنده ای بکشایم و پاییز را از صحنه فصول ببلعم تا گل نفسی به راحتی برآرد. از چشمانم اشعه‌ای صادر کنم که با آن هرچه دیوار است فرو ریزد، تا به همسایه ژاپنیم با تبسمی بی دیوار سلام کنم. دلم میخواهد، این بار دلم نمیخواهد، میخواهم، میخواهم که با تلنگرهای مداوم برق‌آسا صدای خر و پف تکرار را بخوابانم. و تا بعد شاید. گفتنی باشد و همه عالم از ریش من درآویزد که مگر نگویم، اگرچه بعد از هزار سال باشد، این سخن بدان کس برسد که من خواسته باشم.